Islamic Research Center. السلام علیکم ورحمت الله و برکاته. پروگرام خود را امروز از طریق انترنشنل اسلامیک ریسرچ سنتر استودیو آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وإذ قال ربك للملائكة، وقتی که پروردگاری تو برای فرشتگان گفت اینی جاعل فی الارض خلیفه، یقینا من در زمین یک خلیفه میگردانم، یک خلیفه بنا میکنم، یک خلیفه میسازم. قالوا اتجعل فیها، فرشتگان گفتند آیا تو میگردانی در زمین من یفسد فیها، شخصی را که فساد بکند در زمین، و یسفک الدماء، و همچنین خون بریزاند، و نحن مایان نسبح تسبیح میگویم بحمدک، به حمد و تعریف تو، و نقدس لک، و پاکیزگی تو را بیان میکنیم. قال اینی اعلم ما لا تعلمون، خداوند گفت یقینا من میدانم ما لا تعلمون، آن چیزی را که شما نمیدانید. اولا لفظ خلیفه را فهمیده شود که خلیفه چی را گفته می شود. خلیفه قائم مقام، جانشین یکی با دیگری را گفته می شود.
بعد از چند مدت در جای یک نفری دیگر، یک شخصی دیگر، یک مقام دیگر شخص بیاید، دیگر فرد بیاید، آن خلیفه را جاینشین شود، آن مقام را به دسترس خود بگیرد. زمانی که الله رب العالمین میخواست که انسان را پیدا کند، پیش فرشتگان اظهار کرد. فرشتگان گفتند که الله آیا در زمین آن شخصی را آفریدی، آن شخصی را پیدا میکنی که آن در زمین خون میریزاند، فتنه و فساد برپا میکند؟ الفاظ فرشتگان به طور اعتراض نبود، به طور حسد نبود، بلکه قبل از پیدایش انسان جنیات زندگی و زیست داشتند. فرشتگان عمل آنها را، افعال آنها را دیده، همچنین در شأن آدم علیه السلام این الفاظ را استعمال کردند. من حیث ظاهر کردن، معلومات حاصل کردن، این قولشان بود. دفع اعتراض نبود که نزد خداوند آنها اعتراض کنند، چرا که الله رب العالمین در سورت انبیاء و در احادیث میاد فرشتگان هیچ وقت با گفت خداوند، پیش از گفته خداوند، کدام اعتراض، سوال، حرکات و سکنات نمی کنند. چیزی که خداوند برایشان گفته کما حقه با آن عمل میکنند. به پاکیزگی، به عظمت خداوند آنها معترف بوده، عظمت و بزرگی الله رب العالمین را بیان میکنند. اعتراض اینها اعتراض نبود، یک دفع یک ظاهر کردن پیدایش انسان بود که هدف از پیدا کردن چی است، تا که حقیقت برایشان معلوم شود، ظاهر شود. خلیفه آن شخصی را گفته می شود که احکام الهی را، احکام شریعت را، اوامر، امر و نهی را، اخلاقیات، فیصله، امورات دینوی و اخروی معاشروی را نزد مردم من حیث عدل انصاف قضاوت بر حق کند. الله رب العالمین این مقام را به دیگر مخلوقاتش نداده. فرشتگان اگرچه در ظاهر نزد خداوند یک اعتراض کردند، لیکن در حقیقت پی نبردند که آیا این شرف، عظمت، بزرگی، مقام، اعزاز به بنی آدم میسر می شود. از این حقیقت آنها درک نداشتند، آگاهی نداشتند. الله رب العالمین آنچه مخلوقاتی که در دنیا آفریده است، این اعزاز، عظمت، انبیاء و رسول، اولیاء الله، شهدا، صلحاء، علما، متقیون و غیره دیگر اشخاص هایی که اینها مقرب خداوند می باشند، این مقام را
الله رب العالمین به بنی آدم داده است، به بنی آدم سپردیده است. اگر نه پیش از پیدایش انسان جنیات موجود بود، فرشتگان موجود بودند، لیکن الله رب العالمین این اعزاز مقام را نه برای فرشتگان داد نه برای جنیات داد، بلکه برای انسانها داده، برای بنی آدم آفریده. خلیفه یک لفظی است که جاینشین در هر وقت، چنانچه رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حیات مبارکش اشاره به طرف حضرت ابوبکر صدیق کرده بود. بعد از وفاتش صحابه کرام رایشان به حضرت ابوبکر صدیق شد. بالاخره خلیفة المسلمین جور شده، نظام امور خلافت را به دست گرفت. آنچه از توانایش بود حکم الله و رسول را توانست که جاری بسازد. و بعد از وفات حضرت ابوبکر صدیق، عمر رضی الله عنه سلسله به سلسله حضرت عثمان، حضرت علی رضوان الله علیهم اجمعین و هکذا برای مسلمان ها در هر وقت باید که 2 نفر 4 نفر یک جماعت تشکیل داده شود. یک شخص را دارای صلاحیت داشته باشه، علم و فرهنگ داشته باشه، شجاعت داشته باشه، آن را من حیث امیر جور کرده در منطقه، در هر مقامی که مسلمان ها زیست دارند، با مو انواع زندگیشان یک شخص را من حیث امیر جور کرده در میان مسلمان ها قضاوت برحق کنه و امورات زندگی مسلمان ها را با عدل انصاف فیصله کند. بعضی قول این است که سجل یک فرشته بود، در روز 3 دفعه برش اجازت بود که کتابی که در آن تقدیر نوشته بود، تقدیرات مخلوقات، ببیند، نگهبانی کند، نظر بندازد. زمانی که همراه سجل دید از رفقایش هاروت ماروت بودن، سجل با معمول روزمرش زمانی که مطالعه کرد در خلقیت انسان دید که الله میخواهد که یک مخلوق را پیدا کند. زمانی که سجل این عنوان را دید و این عنوان را نزد هاروت و ماروت که رفیقایش بدن ذکر کردند، لہذا زمانی که الله رب العالمین در پیش فرشتگان این واقعه را ظاهر کرد که ما یک انسان میخواهم که پیدا کنم، فرشتگان بنا برامو الفاظ مطالعه که سجل برای این هاروت و ماروت گفته بود، بنابر آن اینها پیش خداوند اظهار کردند که ای الله، آیا شخصی را تو در زمین می آفری، پیدا میکنی که آن خون ریزی میکند، فتنه و فساد برپا میکند؟ ما حمد و ثنای تو را، تعریف تو را، پاکیزگی تو را، عظمت و بزرگی تو را
به پاکی یاد میکنیم، به این معنا که ما کافی هستیم، ضرورت به پیدایش انسان ندارد. الله رب العالمین برای فرشتگان گفت اینی اعلم ما لا تعلمون. یقینا آن چیزی را که من میدانم شما نمیدانید. یقینا آن چیزی را که من میدانم شما نمیدانید. فرشتگان روی ظاهر حالتی جنیات را دیده یا آن الفاظ سجل را شنیده این الفاظ را ظاهر کردن، لیکن در حقیقت آن مقام و اعزاز عظمت که خداوند برای انسان داده میداد، از این اعزاز فرشتگان آگاهی نداشتند که در این پیدایش انسان، بعد از پیدایش انسان انبیاء و رسل از این به وجود می آید، صلحا و شهدا از این وجود می آید، اولیاء الله، علما. از این معاملات فرشتگان آگاهی نداشتند. لہذا خداوند در جوابشان چنین ارشاد فرمود آن چیزی را که من میدانم شما نمیدانید. لہذا این اعزاز، این عظمت الله رب العالمین صرف برای بنی آدم که جنس بشریت است داده است. برای فرشتگان، جنیات و دیگر مخلوقاتی که در روی زمین یا در هوا آسمان ها زیست زندگی میکنند این اعزاز مقام را نداده و نسپردیده. و انبیاء و رسول خلیفه که هست جنس مرد شرط می باشد نه عورت. جنس مرد شرط می باشد که مرد بده باشد، صحیح سالم بده باشد، عاقل بالغ بده باشد، عالم بده باشد بالکتاب و سنه. در این صورت و میتواند که خلیفۃ المسلمین جور شود و مردم به اتفاق مردم آن را من حیث امیر خلیفه بسازند تا که معاملاتی مردم را به عدل انصاف قضاوت برحق فیصله کند. و کدام کوتاهی در جسد آن به طور مثال نابینا بوده باشه یا هم یک قصور می باشد، عیب می باشد، این هر قسم اعضای سالم داشته باشد تا که کسی بالای آن اعتراض نکند. اگرچه هر قدر صحیح سالم هم بوده باشد مخالفین همیشه اعتراض میکنند. چنانچه رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیش از نبوت تمام یهود و نصارا، کفار مشرکین، همگان الفاظ در زبانهایشان این بود که این صدیق می باشه، امین می باشه. لیکن بعد از اعلان نبوت آن اشخاص هایی که بنا به لقب صدیقیت، امانت ذکر میکردن، بعد از اعلان نبوت گفتند که این جادوگر است، ساحر است. مختلف الفاظها در شأن رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم استعمال کردند. به هر صورت این یک نقل قول است از علما که باید خلیفۃ المسلمین از هر قسم عیوب‌های ظاهری پاک بوده باشد. خلیفۃ المسلمین زمانی که اگر کدام غلطی که میکند آیا آن از وظیفش دور کرده شود یا نه، بلکه برای از آن مهلت داده شود تا زمانی که
خلاف گفته الله و رسول در میان مردم فیصله نمیکند تا آن وقت برش مهلت داده شود. زمانی که در ظاهر باطنش معلوم شد که گفته الله و رسول کار میکند، در این اسنا باید که آن را مسلمان ها یک سو یک طرف کنند، در جای آن یک عادل انصاف را منتخب کنند. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.